وقت بخیر دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریداد انبافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این گل سر بسیار زیبا رو داشته باشین که در رنگ‌های مختلف میتونید این گل سر زیبا رو ببافید. بریم با هم بی معطلی این آموزش زیبا رو ببینیم. خب میام حالا داخل اول زنجیره کار ندارم، میرم داخل زنجیره بعدی، روی هر پایه من یک پایه کوتاه میبافم. پس هر زنجیره یک پایه. به این شکل تا انتها میبافم. خب ببینید من تا انتها به همین شکل ادامه دادم. حالا میام اینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. کار رو برمیگردونم، میام این قسمت روی پایه بعدی یک بست میزنم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 7 تا زنجیره، میام داخل بعدی و یک پایه بست میزنم یا شلال. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 هفتا. دوباره میام اینجا یک پایه بست میزنم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام داخل پایه بعدی یک بست میزنم. ببینید کار رو. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام داخل بعدی و یک بست میزنم. به همین ترتیب تا انتها همین کار رو تکرار میکنم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 و میام به آخرین پایه به این شکل بست میزنم، یک تک زنجیره میزنم. ببینید کار به این شکل شد. یه تاب داره، این تابش هم باید بگیرم. نخ رو بلند قیچی میکنم که داخل سوزن کنم و بهتون نشون بدم به چه حالت باید دوخت رو انجام بدید. خب ببینید من نخ رو این مقدار گرفتم. حالا این قسمت اتمام کارمون بود. از اینجا که نخ به این شکل هست ما باید این رو به این حالت روی هم بذاریم و لولش کنیم و نخ سوزن رو باید از این قسمت ها عبور بدیم. میبینید از اینجا، از این سوراخ ها. پس میام به این شکل میذارم روی هم، یه چند تا که گذاشتم میام از اینجا، ببینید از اینجایی که گذاشتم میام وارد میکنم. یک دور دیگه هم این کار رو میکنم. دوباره میام روی هم میذارم به این شکل و دوباره از اینجا وارد همون سوراخ میکنم. یک بار دیگه به همین ترتیب
به این شکل دوباره میام از این پشت میگیرم میام اینجا. یک بار دیگه و به همین ترتیب گلم رو جمع میکنم. ادامه میدم برمیگردم. ببینید. خب ببینید من تا انتها دوخت رو انجام دادم و این تمیزی در اومد و یه مروارید هم وسطش چسبوندم. یه مقداری هم با دستم به این شکل به این گلم حالت میدم. حالا با استفاده از یکش به این شکل میام چسب میزنم و این رو اینجا فیکس میکنم و این گل سر به این زیبایی رو بافتیم.